سرخط خبرها. حمله جبهه آزادی به رهبری یاسین ضیا بار دیگر بالای پایگاه های طالبان، این بار طالبان قتل عام شدند. وزیر خارجه ایران خواستار پایان تنش ها میان تهران و طالبان شد. طالبان هیچ نوع محدودیت برای رسانه ها در افغانستان وجود ندارد. رینا امیری، منکار زنان در نهادهای غیر دولتی، روند کمک رسانی را با خطر روبرو می کند. تنش با طالبان و مناقشه بر سر کشمیر، اسلام آباد هفته آینده نشست درباره سیاست خارجیش برگزار می کند. با یاد خدا به مجموعه مهم این کانال خوش آمدید. طالبان هیچ نوع محدودیت برای رسانه ها در افغانستان وجود ندارد. سرپرست وزارت اطلاعات و فرهنگ طالبان در دیدار با شمار از مسئولان رسانه‌های دولتی و آزاد ایران ادعا کرده که هیچ نوع محدودیت در برابر نشرات رسانه‌های آزاد افغانستان وجود ندارد. این ادعا در حال مطرح می‌شود که هفته گذشته سازمان گزارشگران بدون مرز با نشر اعلامیه‌ای گفته بود که پس از حاکمیت دوباره طالبان در افغانستان، آزادی مطبوعات سقوط کرده و خبرنگاران در معرض بازداشت خودسرانه و رسانه‌ها در معرض سرکوب قرار گرفتند. این سازمان خواهان آزادی دو خبرنگار افغان از زندان‌های حکومت طالبان شده است که یکی از آنان بازداشت و دیگر به یک سال زندان محکوم شد. در همین حال، وزارت اطلاعات و فرهنگ گروه طالبان امروز یک شنبه سی جدید در اعلامیه‌ای گفته که ملا خیرالله خیرخواه، سرپرست این وزارت با شمار از مسئولان رسانه‌های دولتی و آزاد ایران گفته که تصویر نادرست از افغانستان تحت اداره گروه طالبان به جهان ارائه می شود و باید با هماهنگی یکدیگر کار کنیم تا ذهنیت های منفی در برابر افغانستان دور شود و یک تصویر مثبت از این کشور داده شود. او گفته که رسانه ها در تنمین عامه نقش ارزشمند و سازنده دارند که باید در ذهنیت سازی کار پیشتر نمایند. رسانه های زیاد در افغانستان فعالیت دارند و هیچ نوع محدودیت در برابر آنان وجود ندارد و در شمار از این رسانه ها زنان و دختران نیز کار می کنند. وزیر خارجه ایران خواستار پایان تنش‌ها میان تهران و طالبان شد. حسین امیر عبداللهیان، وزیر خارجه ایران خواستار پایان تنش‌های مرزی و عقابه هیرمن میان تهران و طالبان شده است. بر بنیاد خبرگزاری صدا و سیمای ایران، عبداللهیان این اظهارات را روز یکشنبه سه جدی در دیدار با امیرخان متقی، سرپرست وزارت خارجه طالبان در تهران مطرح کرده است. در گزارش آمده است عبداللهیان بر ضرورت حل مسائل موجود بین دو کشور از جمله مرز، آب و غیره تاکید و ابراز امیدواری نمود که طالبان به صورت عملی نسبت به برطرف شدن مشکلات موجود در این زمینه همکاری لازم را معمول نمایند. در گزارش افزوده شده است امیرخان متقی، سرپرست وزارت امور خارجه طالبان، نیز بر ضرورت ادامه تعاملات میان تهران و این گروه در همه زمینه ها از جمله آب، مرز، تجارت و همکاری در امور قضایی و کنسولی تاکید کرد. حمله جبهه آزادی به رهبری یاسین ضیا بالای جنگجویان طالبان. جبهه آزادی افغانستان از حمله نیروهای این جبهه بر مهمانخانه ریاست استخبارات طالبان در ولایت بغلان خبر داده است. جبهه آزادی با نشر خبرنامه ای گفته که این حمله ساعت 7:40 شامگاه یکشنبه سه جدی در نزدیکی فرماندهی امنی طالبان در شهر پلخمری انجام شده است. در خبرنامه ادعا شده است که در پی این حمله یک جنگجوی طالبان کشته و 4 تن دیگرشان زخمی شدند. طالبان تا اکنون در این مورد چیزی نگفتند. گفتنی است که در چند ماه اخیر جبهه های مسلح ضد طالبان حمله هایشان بر مواضع این گروه را در بخش های مختلف کشور افزایش دادند. به تاریخ 28 قوس نیز نیروهای جبهه آزادی افغانستان برای قرارگاه طالبان در منطقه مشگندی از مربوطات ولسوالی دولتچای ولایت لغمان حمله کرده بودند. رینا امیری، منکار زنان در نهادهای غیر دولتی، روند کمک رسانی را با خطر روبرو می کند. رینا امیری، نماینده ویژه آمریکا در امور زنان افغانستان، می گوید که ممنوعیت کار زنان در سازمان های غیر دولتی و اداره های سازمان ملل در افغانستان از سوی طالبان روند کمک رسانی را با خطر روبرو می کند. امیری این اظهارات را یک شنبه شب 3 قوس به مناسبت یک سالگی ممنوعیت کار زنان در سازمان های غیر دولتی داخلی و بین المللی از سوی طالبان مطرح کرده است.
نماینده ویژه آمریکا در امور زنان افغانستان در صفحه اکس خود نگاشته است که ممنوعیت کار زنان از سوی طالبان آنان را در برابر تهدیدها آسیب پذیر می کند. وزارت اقتصاد طالبان سال گذشته در سوم جدی با صدور مکتوب کار زنان را در سازمانهای غیر دولتی داخلی و بین المللی به دلیل آنچه که شکایت جدی مبنی بر عدم رعایت حجاب و قوانین و مقررات این گروه گفته شد منع کرد. تنش با طالبان و مناقشه بر سر کشمیر. اسلام آباد هفته آینده نشست درباره سیاست خارجی اش برگزار می کند. یک رسانه پاکستانی گزارش داده است که اسلام آباد می خواهد سفیرانش را برای شرکت در یک نشست 3 روزه به هدف بررسی سیاست های خارجی اش به ویژه در قبال طالبان و اسلام آباد فرا بخواند. روزنامه پاکستانی به نقل از منابعش روز یکشنبه 3 جدی گزارش داده که این نشست قرار است هفته نخست ماه جنوری سال 2024 میلادی در اسلام آباد برای 3 روز برگزار شود. بر اساس اطلاعات، سفیران پاکستان در کشورهای مختلف از جمله افغانستان، آمریکا، فرانسه، آلمان، بریتانیا، هند، روسیه، چین، ایران، ترکیه و سایر کشورها در این کنفرانس شرکت خواهند کرد. تنش میان طالبان و اسلام آباد بر سر TTP و اخراج مهاجران افغان از آن کشور یکی از محورهای غالب این نشست خواهد بود. در این نشست که با حضور انوارالحق کاکر نخست وزیر موقت این کشور برگزار می شود، مناقشه بر سر کشمیر، تحولات در خاورمیانه و برخی دیگر از موضوعات نیز مورد بحث قرار خواهد گرفت. این نخستین بار از سال 2019 به این سو است که پاکستان سفیرانش را برای گفتگو درباره سیاست خارجیش به اسلام آباد اظهار می کند. این نشست در حال برگزار می شود که پاکستان در رابطش با طالبان دچار تنش شده است. آسیب پذیری های طالبان در برابر پاکستان. گزارش از خبرگزاری 8 صبح. به نظر می رسد طالبان اندک اندک تمکین پیشتر در برابر دولت پاکستان از خود نشان داده و در حال انجام اقدامات برای جلب رضایت این کشور هستند. دستگیری شمار از اعضای تحریک طالبان پاکستانی که البته وزارت خارجه این کشور گفته است هنوز نمی تواند آن را تایید کند و اظهار نظر ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان در پیوند به اقدام علیه شورشیان که از خاک افغانستان پاکستان را ناامن می کند، سیگنال های از تن دادن طالبان به خواسته های اسلام آباد در زمینه مبارزه با TTP است. این طور که هویدا است، فشارهای سیاسی اخیر پاکستان بر طالبان کم کم دارد نتیجه می دهد. اما اینکه آیا اقدامات تازه طالبان برای مهار شبه نظامیان که از خاک افغانستان بر پاکستان حمله ور می شود موقتی و صرفا برای کاهش فشارهای اسلام آباد است یا پایدار و یا دائمی، پرسش است که هنوز نمیتوان با آن پاسخ داد. سپاس که تا این دم با ما بودید. کافیه چینل را سابسکرایب به ویدیو را لایک کنید. تا ویدیوی دیگر، بدرود.